خب یکی از قصه های مثنوی معنوی رو تعریف میکنم و بعد از اون به طور کوتاه درباره مفهوم اصلیش صحبت میکنم. به نظرم رسید که ممکنه شما فرصت نداشته باشید مثنوی معنوی رو بخونید که 6 دفتره و در حدود 25,000 بیت و تصمیم گرفتم اون رو قسمت قسمت بکنم و در هر قسمت یکی از قصه ها یا حکایت های مثنوی رو تعریف بکنم. مولوی خودش گفته بازگو تا قصه درمان ها شود. قصه ها رو بازگویی بکنید برای همدیگه تا اینکه هر قصه یا قصه ها تبدیل بشه به درمان فکر و روان. خب این حکایت در دفتر دوم مثنوی اومده و از این قراره که یک کسی وسط راه مردم جلوی در خونه خودش یه بوته خاری کاشت. این بوته خار هر روز بزرگتر و بزرگتر شد و تا اینکه مایه آزار مردم شد. خارا میرفتن توی پای مردم، پاشون رو زخمی میکردن خارا، یا به لباسشون گیر میکردن و اون لباسشون رو پاره میکردن، تا اینکه رهگذریانش ملامتگر شدند. پس بگفتندش بکن این را، نکند. مردم بهش گفتن بکن لطفاً این بوته خار رو از جلوی در خونت. اون هی امروز و فردا کرد و نکند تا اینکه مردم ذله و شاکی شدن و رفتن پیش حاکم و ماجرا رو براش گفتند. چون به جد حاکم بدو گفت این بکن، گفت آری برکنم روزیش من. حاکم خیلی جدی و با قطعیت ازش خواست که این بوته خار رو بکنه و یارو گفت باشه میکنمش، به زودی میکنمش. مدتی فردا وعده داد، شد درخت خار او محکم نهاد. تا یه مدتی هی امروز و فردا میکرد تا اینکه خاربوته بزرگ و پرشاخ و برگ شد در حد یک درخت. گفت روزی حاکمش ای وعده کژ، پیش آ در کار ما واپس مغش. دیگه حاکم شاکی شد و بهش گفت بیا و بدقولی رو کنار بذار و وعده کژ نباش. ترکیب قشنگیه که مولوی خودش استفاده کرده. کژ وعده نباش و بیا و این خاربوته رو بکن. و یه نکته بهش گفت تو که میگویی که فردا، این بدان که به هر روزی که می آید زمان، او جوانتر می شود تو پیرتر، زود باش و روزگار خود مبر. بهش گفت تو که هی امروز و فردا میکنی، این نکته رو هم آویزه گوشت بکن. اینو بدون که از اون طرف با گذشت زمان، از اون طرف اون خاربوته هر روز پرشاخ و برگتر و قویتر میشه و از این طرف تو هر روز ضعیفتر و بیجونتر میشی. پس زود باش و معطلش نکن. خب مفهوم این قصه رو خود مولوی هم به وضوح گفته. خاربندان هر یکی خوی بدت، بارها در پای خار و آخر زدت. هر عادت بد تو، هر کدوم از عادتهای بدت مثل یه خاربوته است و با گذر زمان پیوسته و همواره داره بزرگتر و قویتر میشه و تو هم از اون طرف هر روز ناتوانتر و ضعیفتر میشی. پس با شنیدن این حکایت میتونید هر اخلاق بد، هر عادت بدی که دارین رو از این به بعد به دید یک خاربوته بهش نگاه بکنین که هر چه زودتر باید بکنینش و اون عادت رو کنار بذارید تا هی بزرگتر و قویتر نشه. اگه عادت دارید به خرید چیزایی که لازم ندارید، اگه به مصرف گرایی عادت دارید، اگه عادت دارید به غر زدن و نق زدن و گوشه کنایه زدن و عیبگویی کردن، اگه عادت دارید به کتاب نخوندن و سخنرانی گوش ندادن، اگه به میان مایگی و عدم تمایل به پیشرفت عادت دارید، یا حتی شایع ترین عادت معمول بین مردم به سیگار کشیدن عادت دارید و بزرگترین و مهمترین عادت بد به بی هدف به سر بردن، بدون هدف زندگی کردن عادت دارید، هر کدوم از این عادتهای بد رو فکر بکنید که یک بوته خاره. هر روز بزرگتر میشه و از اون طرف شما هر روز ضعیفتر میشید. حالا پیشنهاد مولوی چیه؟ مولوی 2 تا پیشنهاد میده. یا تبر برگیر و مردانه بزن، یا تبر بردار و اون خاربوته رو بکن با قطعیت، با اراده قوی و محکم دنبال این باشی اون عادت بد رو ریشه‌کن بکنی، یا به گلبن وصل کن این خار را، یا اینکه چند تا گلبوته هم بکار. یعنی آروم آروم عادتهای خوبت رو بیشتر بکن. مثلا اگه نمیتونی یهویی از فردا سیگار نکشی، که مطمئنا هم نمیتونی، از این به بعد عصرا یا صبح یه 20 دقیقه هم کنارش پیاده روی یا ورزش کن. این در طولانی مدت کمک میکنه که تا سیگار کشیدنت هم کم بشه و شاید یه روزی اون گلبوته
بزرگ بشه، غلبه بکنه و کل اون خاربوته رو بپوشونه و خشکش بکنه. خب این دو تا پیشنهاد مولوی بود. این مسئله عادت مسئله عمیقاً مهمیه، خیلی مسئله مهمیه. فرنگی‌ها یه جمله‌ای دارن من خوشم میاد، میگن you are what you repeatedly do. وجود تو برابر است با اون چیزی که با اون کارهایی که دائما اون کارها رو انجام میدی. یعنی وجود تو معادله با همون عادتهای تو. من بعداً مفصل‌تر درباره عادت و راهکارهای دیگه برای کنار گذاشتن عادتهای بد صحبت میکنم. شما هم اگه عادت بدی داشتید و تونستین ترکش بکنید، اون رو در بخش نظرات و رویکردها بنویسید. خب من علی کیانی فلاورجانی هستم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد فراموش نکنید که لایکش بکنید و اون ویدیو رو در شبکه‌های اجتماعی با دوستان و آشناهاتون به اشتراک بذارید تا این ویدیوها بیشتر دیده بشه. من هر شنبه یک ویدیو منتشر میکنم و یکی از حکایت‌های مثنوی معنوی رو به همراه مفهوم اصلیش تعریف میکنم. در کانال شکوفایی با ادبیات این ویدیوها رو منتشر میکنم. در این کانال شکوفایی با ادبیات عضو بشید و اگه نظری داشتید در بخش دیدگاه‌ها بنویسید. من نظرات و دیدگاه‌های شما رو میخونم و در بهتر کردن این ویدیوها ازش استفاده میکنم.